اگه تاریک و تلخ و تنها شدیم، همه جای خالی نور توه. اگه درد داریم، اگه خسته ایم، دوای تمومش ظهور توه. خدا عاشقاتو سوا میکنه، شب قدری حاجت روا میکنه. دعای تو پشت سر ماست، چون پدر واسه بچهش دعا میکنه. میدونم محال جوابم کنی، میدونم محال خرابم کنی. خدا رو چه دیدی شاید